هوری خودشونو میبره. اون دیگه هیچ ربطی به تو نداره هوری. تازه به هم ربط پیدا کردیم. دیگه فرصتی نیست. فردا شاهمین رو میبرن زندان و پرونده‌ش هم میره دادگاه. اگه دهنشو باز کنین که دیگه چه آبرویی برات میمونه؟ تازه میتونه شکایت هم بکنه برای عقد. ولی از شاهمیر حتما انتقام میگیرم. باید یه چیزی بهتون بگم. حتما بگو. جمال دیگه تو این دنیا نیست. کارت انجام شد؟ بله. پس یعنی داری میری؟ نه. چرا؟ چون که هوری خودشونو میبره. چی؟ چی داری میگی؟ هوری خودش نذاش من برم. مریم چی میگه؟ حواست هست؟ تازه حواسم جمع شدی. بذار ببرتش. اون دیگه هیچ ربطی به تو نداره هوری. تازه به هم ربط پیدا کردیم مامان. شفی میبینی چی داره میگه؟ نذاشته مریم بره. میخواد جنازه اون پسره رو برداره و خودش ببره. بذار ببره. چی داری میگی؟ برای چی این ببره؟ خونش رو یعنی به گردن بگیره؟ مگه غیر از اینه؟ اون به خاطر کی مرده؟ اون به خاطر خودش مرده. خودش باعث مرگش شد. برای چی شاهمی رو صدا کرد؟ شعله الان حرفای دیگه ای باید بزنیم. این قضیه رو بعداً حلش میکنیم. اینم الان نمیتونه بره. دیگه چی باید بگیم؟ شامی رو چی کارش کنیم؟ چی کارش کنیم؟ حتما چیزایی که مادر جان میگفت و شنیدی نه؟ میخوایی من خودم برم بهش تیر بزنم؟ میخوای که این کارو کنی؟ حتی نمیخوام قیافش رو ببینم دیگه. چجوری بهش برم تیر بزنم؟ پس چی؟ چی پس چی؟ بذار بره به جهنم. شما میخوای ببخشیش؟ ببین تو که نجات پیدا کردی، خدا رو شکر. دیگه چی کارش داریم آخه؟ جون جمال چی؟ بازم جمال؟ اون شوهرم بود مامان. چجوری قاتل شوهرم رو ببخشم آخه؟ شفی این عقلشو پاک از دست داده. شعلا این حرفا رو بعداً میزنیم. بابا هر وقت این حرفا رو بخوای بزنی جواب من همینه. شما میخوای ببخشیش ببخش، ولی من نمیبخشمش.
ما میخوایم این قضیه رو دفنش کنیم یه جوری. هوری اگه دهنشو باز کنه که دیگه چه آبرویی برات میمونه؟ تازه میتونه شکایت هم بکنه برای عقد. داری منو میترسونی؟ نه دخترم، حقیقتو میگم. بهتون گفته بودم که اون شوهرمه. گوش دادین مگه؟ بحث ما جداست. خب باشه، پس ولم کنید دیگه. من از پس خودم برمیام، ولی از شاهمیر حتما انتقام میگیرم. بله. عمو جان حتما باید باهاتون صحبت کنم. باشه، بیرون منتظر باش. حالا میام. برنامه‌تون چیه؟ فعلا دارم فکر میکنم. دیگه فرصتی نیست. فردا شاهمیر رو میبرن زندان و پرونده‌ش هم میره دادگاه. گفتم دارم فکر میکنم. یعنی اینکه جوابتون منفیه. ممکنه بسپارم برای دادگاه. یعنی بیاوری دخترتون رو میخواین و اسمش هم بیاد کنار زنای یاغی؟ حالا این داغ از ذهن دخترم پاک میشه؟ قضیه فقط بین خودمون میمونه. وقتی یه آشنا به آدم فوش میده، از فوشی که غریبه ها به آدم میدن خیلی دردناکتره. میخوای دخترم خودشو لکه ننگ بدونه، اونم یه عمر؟ حالا با زندانی شدن و مجازات شاهمیر این ننگ پاک میشه؟ ممکنه. پس یعنی میخواین دشمن بشیم؟ تو داری دشمنی رو شروع میکنی. بهت گفته بودم که کسی که طرف شاهمیر رو بگیره دشمن منه. من طرف شاهمیر نیستم، من طرف آبروی شما وایستادم. قضیه آبروی من نیست، قضیه آبروی دختر منه. منم طرف اون وایستادم، میفهمی؟ بابا به هم نمیگی چی کار کنم؟ نه. امروز چیزی بهت نمیگم. تو بهم میگی.
به قیصر گفتم نه. خبری از بخشش نیست. شفی تا امروز طرف تو بودم که این حرف تو گوش کنه. الانم تو کمکم کن که حرف اینو گوش بدم. قبلا این فدایی آبروی ما شده. امروز ما فدایی آبروی این میشیم. جمال دیگه تو این دنیا نیست. چی گفتی؟ مگه میشه؟ جمال نه رفته شاید درس بخونه. میاد پیش مامانش. امکان نداره. تو داری دروغ میگی. برو از اینجا. گفتم برو. این نمیتونه جمال باشه. این جمال من. جمال نمیتونه تنها بذاره بره. این نمیتونه بره. جمال من. جمال من. این جمال نیست. خاله نسترن. جانم غلام نبی. یه دختر اومده از شهر. میخواد ببینتت. شما کی هستین خانم؟ مریم همون قد که صدات قشنگه، همون قدرم صورتت قشنگه. جمال کجاست؟ باهات نیومده؟ باید یه چیزی بهتون بگم. حتما بگو.
جمال دیگه تو این دنیا نیست. چی گفتی؟ مگه میشه؟ جمال نه رفته شاید درس بخونه. میاد پیش مامانش. امکان نداره. تو داری دروغ میگی. برو از اینجا. گفتم برو. این نمیتونه جمال باشه. این جمال من. جمال نمیتونه تنهام بذاره بره. این نمیتونه بره. جمال من. جمال من. این جمال نیست. این نمیتونه جمال باشه. بچم کجا رفته؟ جمال من. تو نمیتونی تنهام بذاری و بری. نمیتونی تنهام بذاری و بری. تو گفتی فقط چند وقت میری درس بخونی. جمال من. این نمیتونه جمال باشه. این نمیتونه جمال باشه. این بچه من نیست. نه این نیست جمال. این بچه من نیست. نه سرن خانم. نه سرن خانم باشی. باشید لطفاً. نه سرن خانم. نه سرن خانم. من دیگه باید برم.
میدونم که غم شما خیلی سنگینه. شاید اگه همه عمرم هم اینجا باشم نتونم غم شما رو تسکین بدم. من باید برم. زن جمال منتظرمه. مگه جمال زن داره؟ این نامه رو اون فرستاده. چی توش نوشته؟ سلام نسترن خانم. هیچ وقت فکرشو نمی کردم جمال این دنیا رو رها کنه و بره و من و شما رو برای همیشه تنها بذاره. همه اون رویاهایی که برای شما داشت و هم گذاشت و رفت. میخواستم که خودم جمالو بیارم پیشتون ولی دستم بست است نسترن خانم. کاش دوباره اون روزی که جمال فدایی شد می اومد و اون قربونی نمی شد. نسترن خانم پسرتون قربونی شد. شوهر من قربونی سنت هایی شد که اگه درگیرشون بشی به جز عذاب هیچی نصیبت نمیشه. اون با کلی ذوق منو عروس خودش کرد. هیچ وقت فکرشم نمی کرد که این دنیا اینقدر ظالم باشه که به خاطر یه خودخواهی جون یه آدم بیگناه گرفته بشه. ولی این اتفاق افتاد. البته من به این راحتی پا پس نمی کشم. جمال که رفت ولی من هرگز از خونش نمیگذرم. نسترن خانم، یه جنگ منتظر منه. من باید انتقام خون جمال رو بگیرم. برای من دعا کنید. خیلی زود میام و تنهاییتون رو پر میکنم. ولی فقط وقتی که قاتل جمال رو دفن کردم. منتظرم میمونید دیگه. وقتی که بیام دوتایی میشینیم سر قبر جمال و مرهم غم همدیگه میشیم. مراقب خودتون باشید.
ببخشید. ببینید امروز واقعا برامون خیلی مهمه. امروز باید همه تلاشمون رو انجام بدیم. تا جایی هم که اطلاع دارم اونا نه کپی از عقد دارن و نه هیچ مدرکی. آقا خب ما هم وکیلیم دیگه. ما هم یه چیزایی تو چنته داریم. البته تو دادگاه ایستادن و حرف زدن اونقدر هم آسون نیست. شما فقط باید حواستون به یه چیز باشه که هیچ جور مشخص نشه با جمال ارتباطی داشتین. هر سوالی هم که پرسیده شد باید خیلی مختصر و مفید جواب بدین. اگرم شاهمیر چیزی گفت حرفشو انکار کنین. بقیه چیزا هم خودم درست میکنم. مشکل خاصی که نیست. خیالتون راحت باشه آقا شفیع. کل شب داشتم پرونده رو بررسی میکردم. سخت‌ترین مجازات رو میگیرم. ببینم حالت خوبه؟ نگران نباش، دم همه رو دیدم. مشکلی بود به خودم بگو. ببینم حرفایی که بهت زدم و یادته؟ سوال دیگه ای نداری؟ ببین دادگاه امروزت خیلی مهمه. باید با اعتماد به نفس بالا حرفتو بزنی. معلومه ممکنه بخوان گیرت بندازن، ولی به هیچ وجه از حرفت کوتاه نیا. روش پافشاری کن. همون چیزایی که بهت گفتم همونا رو بگو. باید نابودش کنی. نابود. هر قدر آبروشو ببری بیشتر به نفته. دقیقاً. پوری شفیع و شاهمیر رسول لطفاً. بریم دخترم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.